ببینید برادر عزیز، گاهی اوقات بعضی کار میکنن، مثلا میگن که میخوان برن در یک مسجدی مثلا نماز تهجد بخونن، نماز شب بخونن، سنت بخونن، نفل بخونن، در یک جای عمومی وقت نماز میشه، مثلا خاصا نماز مغرب که وقتش کم هست، امکان داره قضا بشه، میخوان نماز بخونن. شیطان این بهترین وقت است براش. ببینید شیطان با هر کسی از یک دری وارد میشه. مثلا با یک شخص خیلی متقی و پرهیزگار در اینجا دیگه نمیاد بگه که نه وقت حالا نماز نخون، بعدن بخون، اشکال نداره، چون میفهمه که این روش باهاش فایده نداره. در اون صورت چیکار میکنه؟ میگه که الان اینجا نماز بخونم، مردم میگن که چقدر آدم ریاکاری بوده، اومد اینجا جلوی همه میخواد نماز بخونه. شیطان از این طریق شما رو وسوسه میکنه. یا رفتی در مسجد وارد شدی، مثلا میخوای که یک چند رکعت نماز نفل بخوانی، یک چند نفری نشستن در مسجد، اینجا دیگه نمیاد به تو نمیگه که نه ولش کن، نماز نخون، برو بشین. تو میدونه که این حرفا به شما تاثیر نداره. میاد در اینجا چیکار میکنه؟ الان که شروع کردی به نماز خواندن، اینا چی میگن؟ ببین اینو چقدر ریاکار شده، الان دیگه حالا چیه، نماز تراویح مگر قرار است بخونی؟ چند رکعت نماز خوندی، چقدر این رکوع سجدهاش طولانی شد. بهترین روش این است که انسان در این حالات به شیطان هیچ توجه نکنه. استغفر الله بگه، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بگه، شما کارتون رو بکنید. اون وظیفش وسوسه است. قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس. این وسواسی که پنهانی در درون ما رو وسوسه میکنه. و رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند الشیطان یجری من بعد مجرى الدم. شیطان مانند خون در رگ‌های انسان میگرده. و یک نصیحت خاص و ویژه برای شما برادر عزیز این است که هیچ وقت اذکار صبح و شامتون رو ترک نکنید. کسی که اذکار صبح رو میخوانه بعد از نماز صبح، باور کنید شما اگر همه اذکاری رو که در سنت صحیح روایت شده بخونید، اذکاری من در برنامه دوستان اگر لینکش رو بگذارن در مورد معرفی مسلی، اپلیکیشن مسلی خدمتتون بیان کردم و این بشارت هم بهتون بدم که این اپلیکیشن به زودی انشاءالله به فارسی ترجمه میشه. داریم کاراشو انجام میدیم. یکی از دوستان دارن زحمتشو میکشن، به زبان فارسی هم در اختیار شما قرار خواهد گرفت. همه اون اذکار و دعایی که در اونجا ذکر شده، همه رو شما اگر بخونید شاید نیم ساعت وقتتون رو بگیره بعد از نماز صبح. من در اون برنامه در مورد اذکار صحبت میکردم، برادری نوشته بود که پس ما بشینیم فقط ذکر بکنیم دیگه، کار و زندگی دنبال کار و زندگیمون نریم. دوستان عزیز، یعنی گاهی اوقات ما ارزش این اذکار رو نمیفهمیم. تو نیم ساعت صبح، نیم ساعت قبل از غروب آفتاب وقتت رو اختصاص بده. داخل ماشین باشی، سر کار باشی، تو دفتر باشی، تو خونه باشی، هر جایی که باشی. بابا تو با دست و پات کار میکنی، با زبانت کار نمیکنی. در حالت رانندگی، تاکسی رانی مثلا، داری یک مشتری رو از جای به جای میبری، تو همین راه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اکبر، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اکبر، هیچ مشکلی برای کارت ایجاد نمیکنه. الله اکبر و کبیره والحمد لله کثیره و سبحان الله بکرة و اصیلا. ذکرتو بکن. این اذکار چی میکنه؟ صبح که این ذکر رو کردی تا شب تو در داخل یک قلعه هستی، یک حصن در عربی بهش میگن. داخل یک قلعه هستی که شیطان نمیتونه به تو وارد بشه، نمیتونه تو رو اذیت بکنه، نمیتونه تو رو وسوسه بکنه. و شب قبل از غروب آفتاب این اذکار رو انجام بده تا وقت خواب، تا صبح تو در داخل این قلعه، در داخل این دژ در حفظ و امان الهی هستی. کلاً یک ساعتت رو بدون هیچ زحمت فیزیکی، فقط با زبان. صحابه جهاد میکردن، خرید و فروش میکردن، تجارت میکردن، همیشه در حالت ذکر بودن.
بعضی روایت از، حالا صحت و سقمش رو نمیدونم، یعنی از من به عنوان روایت صحیح نگیرید، شنیدم میگن گاهی اوقات صحابه به عنوان اندازه با ذکر عادت کرده بودن که اگر وارد بیت الخلا میشدن، وارد توالت میشدن، یک سنگی رو، یک چیزی رو زیر دندانشون، زیر زبانشون میگذاشتن که این زبان آرام بشینه، نه ذکر نگن، چون عادت کرده بودن. و والله اگر شما عادت بکنید واقعا مجبور میشید که مثلا وارد توالت شدید به یک شکلی جلو خودتون رو بگیرید که در اونجا ذکر نکنید. خب ذکر کردن در توالت درست نیست. وارد توالت میشید، ذکر خاص خودش رو داره. این ذکر کردن همه این وساوس و همه اینا رو از انسان دور میکنه. الان شما میرید مثلا، به یکی از دوستان چند روز قبل همین مثال رو بهش دادم. طرف مشکل روحی روانی داره و متاسفانه امروز در اروپا و آمریکا 99.99% مردم مشکل روانی دارن، مشکل به اصطلاح پسیکولوژی دارن. در اروپا و آمریکا طرف میره به خاطر اینکه با یک روانشناس اپایمنت بگیره و نصیحت‌های او رو گوش کنه، فقط براتون حرف میگه، مثلا میگه این کارو بکن، این کارو بکن، این کارو بکن، فقط همین 4 سوال ازت میپرسه. بعد روش مشترک درمانیشون چی است؟ سعی کن خوشحال باشی، سعی کن به خودت انرژی مثبت بدی، بگی بله من خوبم، من خوشحالم، من فلانم. این اذکار همین انرژی مثبت رو هم به تو میده. وقتی تو میگی سبحان الله، ببینید یکی از اذکاری که ما میکنیم سبحان الله است. بعد از نماز میگیم سبحان الله سبحان الله، یا در اون ذکر طولانی سبحان الله و بحمده عدد خلقه و رضا نفسه و زنت عرشه و مداد کلماته. این سبحان الله و الحمد لله و لا اله الا، این سبحان الله ببینید اکثرا در اذکار ذکر میشه. این سبحان الله رو وقتی که تو با اعتقاد بگی، میدونی یعنی چی؟ یعنی پروردگاری است، ذاتی است که همه اختیار جهان در دست اوست. هر چی که به من میرسه از طرف اوست، خیر و شر به دست اوست، رزق و روزی به دست اوست، یکتاست، یگانه است، هیچ مثل و مانندی هم نداره. من به اون توکل کردم، او رو ذکرشو میگم، ثنا و صفتشو میگم، منو کمک بکنه، منو یاری بده. شما وقتی این انرژی رو به خودت بدی، دیگه امکان داره که هیچ انرژی منفی در دنیا به شما ضرر برسانه. اونجا میری شاید $1000 بدی خرج بکنی تا که همین حرفا رو اما با کلمات دنیوی بهت بگه، و این کلمات رو الله متعال از بالای 7 آسمان برای ما فرستاده که هم به تو آرامش روحی میده، هم ثواب داره، هم اجر داره. یک بار میگی، یک ذکر رو میگی، الله برای هر ذکر تو یک درختی در جنت برای تو کشت میکنه و همچنین بهت آرامش میده. الا بذکر الله تطمئن القلوب. مگر این نیست که با ذکر الله متعال دلها آرام میگیرد؟